این روزها مصادف شده با ایام اربعین. این راهپیمایی رو میبینید، این حرکت عظیم میلیونی رو بین نجف و کربلا، حسین آقا این شور و شوق رو میبینید. شکون وحدت حسینیا رو میبینی. این حرکت اون وقتی که لازم باشد با خطر همراه بشه، باز هم این شور و شوق در ملت ما، در مردم ما، در جوانهای ما وجود دارد. منتظر اشارتن حسین آقا، حسین آقا. این رو باید نگه داشت. این اون چیزی است که ضامن بقای این کشوره.